بوگاتی چنتودیچی 1 از 10 تو کل دنیا. این ماشین به هیچ عنوان افت قیمت نخواهد داشت. 24 میلیون. 28 million. 30 million euros! At 31 million euros, the car is sold. آقا رسیدیم به روز مزایده و مزایده هم همین الان شروع شد. مزایده سونوبیس توی پاریس توی موزه لور. الان دارن توضیح میدن راجع به مزایده که چطوری انجام میشه و خوشامدگویی و این داستانا و به زودی اکشن داره شروع میشه. Any further bids at 14 million? 16 I've taken. 18 million. 20 million. 27 million. 28 million. 30 million. که امروز و فردا اینجا واقعا جنگ باشه بین گرگایی که همه دنبال این ماشینای خفن هستن. خومی جان آماده هستی؟ مزایده همین الان داره برگزار میشه. آره البته اول مزایده همیشه اول یکم کیف و کفش و لباس. جدی؟ آره یعنی یکم ولی ببین به چه قیمت‌های جعبه ابزارهای مثلا هیستوریک و اینا یکم طول میکشه. اولین ماشینی که فکر کنم میخوام روش بید برم 123 یا 127 فکر کنم 124 بود. یه پورشه جی تی 2 بود. 272 تا میتونی روش بیت بدی. من این لیست رو ببینم به نظر چند تاشو میتونی بیت بدی؟ چند تاشو می‌خری؟ همه‌شون سعی می‌کنن. من اصلا میره 2 تاشو می‌خرم. ببینیم چی میشه. من یکم حواسم باید جمع بکنم. مهران حواسش به ویدیومون هست. اوکی. و یه میشن داری. یه نیم میلیون هم نیست برام به خودت بدم. اوکی. اینو بدم کارتتو. یه ثانیه بده. یه ثانیه نگاه بنداز. 2 میلیون. من برام این بغل من اگه اینجا باشم یا دیگه امید مثلا اون لافراری خرید 10 میلیون. حواسشو پنت کنه. تمام کنی. باش. خدا یه جوری میگم تمام پول منه. تمام کن به من چی. بچه‌ها ما الان اینجا وایسادیم آماده مزایده هستیم. آماده است. اولین باره من تو زندگیم توی مزایده دارم شرکت میکنم و برام خیلی جذابه که مثلا آدمایی که اینجا دارم میبینم اصلا کلا معلومه که گرگن. میدونی چی میگم؟ معلومه که مثلا یه چیزایی تو زندگیشون به دست آوردن، زرنگن و آدمای واقعا درست حسابی هستن. اینا دارن به فرانسوی صحبت من نمیدونم چی میگن. بریم یه کافه بزنیم تا اینا صحبتشون تموم شه. بچا امید همزمان اونجا نشسته و بغلش هم دوست صمیمیشه فلوریان هم یکی از میلیونرهای آلمانه و یه میلیونر خودساخته است. کانال یوتیوب هم داره ولی خب تمام کارهایی که میکنه با آلمانیه. 10 تا فراری داره. یه فراری دیگه هم به احتمال زیاد میخواد فردا تو این مزایده بخره. آقا من واقعا نبضم داره میترکه. یعنی از این رگ لعنتی داره میزنه بیرون. فقط منتظرم که برسیم به شماره 123 که مزایده ما شروع بشه. Are we done? It's with you at the moment at 24,000. 24,000. 20 anywhere. 20 anywhere. Thank you. 25 online. 30,000. I have 30 with the ladies bid. 5,000 on my left. 40,000 seated in the green at 40,000. 50,000. 82. We'll keep it in twos. We have 82. Would you like 84, sir? Selling all the way now at 82,000. Your car, sir. بچه‌ها ما الان رو شماره 113 ایم. همچنان قیمت بین 580 تا 700 هزار تا تخمین زده میشه. الان رو 580 الان اومدن روی کمترین قیمتی که تخمین زده میشه. 600,000. We will keep in 10. 600 تا یه آستون مارتین 60 سال قدیمیه. 620,000. 620 هولی شیت 620 هزار یورو یعنی میشه 646 هزار دلار. 640 رو 640 خوب شده. 650 euros. The car is sold. 650 تا فروش رفت. اوکی ماشین بعدی ما 123 یه پورش 911 جی تی 2 آر اس مدل 2018 دوباره پورش و به بچا رنگ وایسزاخ اگه اسمشو درست بگم که همون سبز میشه و خیلی خفنه. قیمت تخمینیش بین 350 تا 450 هزار یوروه ولی خب تارگت ما روی 272 ماکسیمومه. نمیدونم واقعا نمیدونم که امید بتونه با این قیمت بگیرتش یا نه ولی لیتس گو بریم و ببینیم. بچا از 100,000 تا شروع شد. 150. هولی شیت 250 250 now. Are we done? 250. We are done. 275. 285 285 300,000. یکی اومد قیمت خراب کرد یعنی تا 285 رفت یکی اومد مستقیم رو 300 با توجه به مالیات آلمان دیگه اصلا نمیارزه. بعد ببین این یارو هم که الان اینجا وایساده می‌بینیش اینم از خود 120 تا دید امید اومد و 250 یا اومد اینجا وایساد که یه ذره با امید صحبت کنه ببینم چه جوریه.
نه 280 تا با مالیات آلمان نمیارزه. 330 تا فروش رفت. 330,000 تا. آلمان دست آدم اینجوری میبنده مالیاتش. Nice to see you. How are you? Thank you. Oh, we are here to make some trouble. اصلا 330 اصلا خوب نبود. اصلا نه ببین ما حساب کردیم 330 در میاد 440 تا قیمت فروشش 420 بود، یعنی یارو 20 تا زیاد داده. من خودم تا 285 رفتم، یعنی یکم بیشتر سریع هم رفت بالا، ولی با اشکال نداره. کی خریدش؟ همین پشت سریمون خانم هستش که داره میخنده با این. آره بغل معلومه. اوکی شماره بعدی فکر کنم 127 درست. 127 یه بنزینیه. خیلی زشت ماشین، زشت‌ترین ماشینی که تو زندگیم دیدم. خیلی زشته این ماشین. بچه‌ها سریع ما بریم ماشینا رو چک کنیم، خیلی زشته. بریم ببینیم. شماره 127 هم اینجام گذاشتنش. امید راست میگه، از جلو بد نیست ولی از پشت خیلی زشته. ببینمش. داخلش شبیه ولوو بیشتر تا بنتلی. یه جوریه داخلش. بچه اصلا قصد مسخره ندارم ولی عقبش شبیه نشکشه یه ذره. هیت هم نکنید جان هر کی دوست دارید ولی عقبش خودش یه ذره شبیه نشکشه، یه جوریه. ماشین خفنه ولی ظاهرش یه جوریه. امید راست میگه. امیدم میگه زشته. حالا بریم ببینیم که دقیقاً همین ماشین چقدر فروش میره. قیمت تخمینیش هم بین 300 تا 400 هزار یوروه. لیتس گو ببینیم که چقدر فروش میره. خب بچه‌ها مزایده شماره 127 بنتلی زشت ما شروع شد. بریم ببینیم که چقدر فروش میره. خیلی برام سواله. من اگه بودم ماشین نشکشش میکردم. باش جنازه نور Thank you, Gord. 100,000 I'm bid. We all done 100,000 only. 110,000, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 185. به 300 هم نمیرسه این. عمرن اگه برسه. 190. I'm selling the car. 190. 190. 190 فروخته شد. امید اصلا بیت نداد. از بس زشته امید بیت نداد. دیدی چقدر زشته ماشین؟ آره شبیه نشکشه. من حدسم روی بود 330 بره ولی 190 رفت. چرا نخریدی؟ من 50 تا حاضر نبودم واسه این ماشین میدم. چرا مشتری نداره؟ بیس ماشین کانتیننتال جی تیه. 2004-5 و الان تو بازار 30,000 تا پولشه. بعد گرفتن عقبش رو عوض کردنش کمدی. خیلی حچلفت زشتی شده. مثلا 120 گفت 300 تا 400 حتی این 180 90 تا گرفت خیلی زیاد. به نظر تو اگه میگرفتیش فروش نمیرفت دیگه. اگه میگرفتن یه صاحب اول و آخرش بود. با همین ماشین من میتونست جنازه‌مو ببری قبرستون. واسه همین خواسته شبیه نشکشه. ببین به قدر این ماشین زشته که باورم نمیشه. از ولی بغل خیلی زشته ماشین. از جلو فرق قشنگه. جلوش قدیمیه 2004-5 اینا. این صورت بنتلی 2004-5. کاملا باهات موافقم. من هم گفتم. کاملا باهات موافقم. خب یه نفسی بکشیم الان. تا الان نظر چی بود راجع به مزایده؟ در رابطه با مزایده اوکی خیلی خوبه شلوغ اینجا. خب قیمتا تقریبا اونطوریه که من حدس می‌زدم. ما که دنبال دیلیم می‌دونیم ما باید شکار بکنیم. تارگت تو گذاشته بودی رو پورش ولی پورش ماشینی که خیلی طرفدار داره. هنوز یکی دو تا پورش میان امروز ولی خب اصل کار فرداست. که می‌خوایم بریم واسه بوگاتی و کونیکس اگ و لافراری و اینا. یعنی حمله واسه ماشینای گنده تازه فرداست. امروز یکم وارم آپ اینجایی که ما بتونیم یه دیل خوب بکنیم می‌کنیم نتونیم هم نمی‌کنیم دیگه. درست. نظر راجع به اون فراریه چه؟ به نظر چقدر میره؟ از من بپرسی ماشین چقدر واسه ارزش داره 1 میلیون هم نداره. ولی خب میگن تو مایه‌های 20-25 میلیون میره. ببین یه قیمت بگو منم این قیمت میگم. بعد بی شرط ببند. ببین من حدسم روی اینه که 26 میره. تو میگی بالاتر میره پایین‌تر؟ 26 میلیون 26 میلیون یورو. تو چی میگی؟ بالای 26. تو میگی بالای 26. شرط. من میگم بالای. شرطی شام لاکچری. اوکی. قبوله. شرطی شام لاکچری. میخوریم تو پاریس. من شرطمو پس میگیرم. خب مهران جان من که چند بار اومدم ساده 20 که واسه من جزء کارمه. حالا تو که یه چند وقت با من هستی با هم ویدیو میگیریم اینا واسه تو چطوریه؟ خیلی هیجان تعریف کن. خیلی الان اینجا مبلغا رو میبینیم مثلا 200,000 400,000 500 همینطوری مردم الکی. من این چیز بهت بگم این تفاوتش چیه؟ وقتی که وارد اینجا میشی اول احساس می‌کنی مثلا وارد نمایشگاه شدی. کلی ماشین اینجا هست. ولی خب این که لایو میری اونجا مزایده برگزار میشه و چکشو میزنه ماشین رو سری میفروشه خیلی حس خوبی به آدم دست میده. این حس فراتر از اون نمایشگاه معمولیه. دقیقاً. خب بعد هیجان خیلی داره. من واقعا حدسشو نمیزنم. مثلا من سر این بنتلی خیلی هیجان داشتم. خب مثلا آره. مثلا همینجوری هیجان داشتم. جوگیر میشه آدم درسته. آره واقعا. آدم باید خیلی مواظب باشه که مثلا جوگیر نشه. آره. موقعی که مثلا قیمت میده واقعا جوگیر نشه. من یه روشی دارم. الان امتحان میکنم اینه که اون قیمتی که در نظر میگم درجا میگم. مثلا اینا رو 100 تا شروع میکنم من میدونم مثلا میخوام 250 تا 300 تا پولش درجا میگم قیمتامو میدونید. من دو تا نکته فهمیدم. یکی اینکه موجی بعضی وقتا میگه try one more. آره. خب یعنی خودش پوش میکنه
میکنن نگاه این میکنن. بدجنسه نباید این کارو بکنه. اون موجی اون بعد بخونه. یادت بهت گفتم آره، اینا گرگن. حالا فردا نوبت تو. Let's go. من حواسم هست بهش. من آنالیز کردم. نکته دوم یادت میاد رو پورشه بیت دادی 250 سری یکی از ساتوبیس حتی اومد اینجوری زد بهم. میان درجا پیشت وای میسن. آره اومد پیشت وایساد. بعد نمیدونم باهات صحبت کرد دید پتانسیل نداری مثلا واقعا نمیخوای یه ردیف رفت پایین‌تر که با اون زنه صحبت کرد. بعد دوباره آره خب میره دنبال مشتری‌ها دیگه. بعد از من پرسید تاریخ میخوای بیت بدی گفتم نه گفت خیلی ممنون که بیت دادی و میبینی بعد اینا ولی حواسشون هست میان که پوشت کنن خیلی دقیقاً. بعد مثلا جوگیر بشی خیلی بده. آره میگم من اگه خودم برم مثلا اون بوگاتی رو میخرم 100 میلیون. مثلا اینا مبلغایی ان که حالا فوقش دیگه مثلا یه ایر بگم ولی مثلا فردا 7 میلیون 8 میلیون 9 میلیون اینا 500 میرن بالا. یه اشتباه بکنی 500 تا کم نیست. یکم زیادی جوگیر بشی مثلا میگه آره باشه بیا 7.5 کن 8ش کن. ما بریم برای ادامه مزایده 149 همون میبینیم. درسته؟ اوکی بریم. Porsche 911 GT3 RS telephones again coming in 140 new bidder 3 now the Porsche 911 Turbo Coupe 140 the 1961 Ferrari 250 lot 135 Bugatti Type 57 270 online lot 137 now the 1937 Freight 1993 Porsche 911 Porsche 911 Carrera RS did 232 now the 1973 Porsche 911 thank you. خب آقا ما همین الان رسیدیم به شماره 149 یه پورش 911 اسپیدستار و خیلی ماشین خفنیه. تارگت ما رو 180,000 تاست. امیدوارم که امید بتونه با این قیمت این ماشین رو بخره چون بیش از این قیمت هم نمیارزه. خود 120 گفته که بین 220 تا 280,000 تا ارزشش تو بازار هست. البته ارزش فروش نه ارزش خرید. بریم ببینیم که امید چیکار میکنه. Let's go. And where shall we start? 100,000. Thank you, Stefan. 100,000. 160. 120. What's that? 160. 160. Any more bids? 170. 180. 180. I do see you, so I will come back to you. 180. We're at 180. Any more bids? I'll take 190. I will go to fives afterwards. 190, Stefan? No? Okay. 180. Selling the car at 180. I'm going at 180. 190. Thank you. 195. I'm going, no, we're going in tens. I've said 200. 200. Thank you. 200,000. 200,000 تا امید 200 رفت. Any more bids? 200,000. 200,000 euros. Are we done? Are we sure? We are sold. 200,000. Yes. اولی شیت خریدش 200,000 تا. بچا 200,000 تا امید تونست یه ماشین بخره. اول ماشینی که خرید. ایول 200,000 تا. قرار بود تا 187 تا بیشتر پول نده. امید مبارک باشه. حداقل یه ماشین گرفتیم امروز. 200 تا. ببین 13 تا از تارگتت بالاتر بود. آره 13. میدونی رقیبت کی بود؟ اون پشت اشتفان بغلش نشسته. اولین ماشین واسه امروز گرفتیم 13 تا اوور باجت رفت. ماشین 20 تا جا داره ولی امروز خیلی اینا اگریسیون امروز یعنی قیمتایی که میدن خیلی بالا. گفتم حالا امروز دست خالی برنگردیم. الان یه ماشین خریدیم. امروز یه ماشین دیگه هستش که در نظر دارم امروز ماشین آخریه. قیمت فروش چند میذاری؟ 260 میارزه؟ مبارک. من خیلی خوشحال شدم. ببین چرا من از امید بیشتر خوشحال شدم. ناموسم بگیرش نوشیدنیش تو دستشه اومده نوشیدنیشو بخوره پچ پچ میکنه ریلکس. اگه خودم پورش خریدم امروز دست خالی نرفتیم. وی بای پورش بچا نظر شما چیه راجع به این ماشینه؟ من که میگم خیلی خفنه. خب امید ماشینو خریدی بریم ببینیمش. من یادم نیست کدوم ماشینه. منم میدونی چه منم یادم نیست. من اینو تو آلمان لیست گرفته بودم این ماشینا. امروز که اومدم اینجا رو دور زدم مثلا یادم رفت برم ماشینا رو چک بکنم. تو بیشتر از لیست خریدی. یعنی من آره 13 تا بیشتر. 13 تا. ولی اوکی جا داره. نه با تمام مالیات و اینا در میاد 270 تا به من این ماشین. من میتونم این ماشین رو راحت 299 تا آگهی بدم. یعنی این یه شکار بود که ما خواستیم بکنیم. یعنی ببین مثلا خب با این ماشین پول هزینه سفر اینا در میاد دیگه. چی میگم مثلا خوبه هتل گرفتی حالا شب نمیخواستم دست خالی برگردم خونه دیگه. شب چند گرفتی؟ شب 1400 یورو. اینا حالا ما که چیز نه 1500. کجاست ماشین؟ اون پشته. نگاه کن واقعا شیکه دوستش دارم. چقدر خفنه. شماره 149. نگاه کن 20 تا زیر قیمت ماشینا گرفتم. 220 تا 280 گفته بودم من تو 200 رفتم. دیدی رفتم رو 180 رفتم رو 190 بعد 200 تا گفتم. با 200 تا دیگه آروم شد سالن. یعنی اوکی بود. یک لوکون شد دیگه. نگاه بندازیم به ماشین. نگاه کن این لیمیتد ادیشن اینجا نوشته اسپیدستر لیمیتد ادیشن شماره 84
از 356 تا 84 از 356 عالیه. ولی من از این پورشه تو نمایشات زیاد دیدم 911 خیلی دارید. چند تا پورش داری؟ فکر کنم الان 20 تا اینا بود. کافی داره. ولی من اینو دوستش دارم ماشین خیلی شیکه. خیلی شیکه. مدل 2018؟ نه مدل 2011 فکر کنم. آره 2011 است گفتم. مدل 2011 از نسل 997 خیلی شیکه دوستش دارم. رینگاش نگاه کن عین نو. چیزی هم راه نرفته ماشین 9000 تا راه رفته. عالیه. مبارک باشه. نسبتا نو سقفش میبینید چه باحاله. از پشت نگاه کن چه شیکه. این کروک معمولی نیستا. نگاهش بنداز از عقب میبینی؟ اینجا آره شکلی بسته میشه خیلی باحاله. بعد یه سوال الان ازت دوستش دارم ماشین. آره ماشین خفه. میتونم استفاده کنم برای تابستون؟ نه من میفروشم. تو این ماشین خریدی. خب الان مالک این ماشین امیده. امشب فاکتورش میاد. امشب فاکتورش میاد. تو همین امشب فاکتور رو میزنن 48 ساعت وقت دارم پول واسهشون بزنن. بعد ترابری میاد ماشینا. اوکی. با هزینه خودشون نه با هزینه خودم. اوکی یعنی تو باید هزینه ترابری هم بدی که از آلمان مثلا کامیونی چه میدونم چیزی ببرتش. با چی میبری؟ کامیون یا خودت بچه‌ها رو می‌فرستی؟ فکر کنم کامیون بفرستم. چند در میاد تقریبا از پاریس؟ 1500 2000 یورو بشه. 2000 تا. آره. یه پلاک بنداز خودم برات میارمش دیگه همش 6 ساعت داره. پولم نمیخواد. خب اون وقت 9000 کیلومترش میشه 9500. خب حالا 500 تا بیشتر. نه با ارزشه همین که زیر 10000 خیلی خوبه. دستکاری میکنم. نکنی نه. امید 48 ساعت وقت داری پولو بریز اگه پولو نریزی چی؟ بستگی داره. اگه مثلا چند روز دیر بکنی هر روز باید جریمه بدی. مثلا روزی 100 یورو میاد روش. هر روز مبلغش رو نمیدونم ولی چون که همیشه آن تایم پرداخت کردم ولی مثلا یه چیزی در حدود مثلا روزی 100 یورو ازت میگیرن. کلا بعد قولی بکنی خب میدنش دادگاه. یعنی دادگاه دیگه پول اصلا میگیره. دادگاه دیگه هم نمیتونی بیای اینجا دیگه بلک لیست میشی. دیگه نمیتونی اینجا بیای بیت بدی. اوکی مهران جان. مبارکت باشه. مبارکت هم باشه قابل نداره. کلیدش. امید ژیان که دیدی تو ایران. آره 10000 یورو. سیتروان تو سی وی 1960 65 سال قدیمیه. به نظر چقدر میره؟ نمیدونم. بین 10 تا 15. میخوای بخری؟ نه میخوام چیکار؟ با هول بدیم بیاریم پاریس. میخوای واسط بخرم اینو؟ میخوام چیکارش کنم؟ نمیدونم. خدایش دیگه اینجا تسلا بهتره. خدایش دیگه این مورد تسلا بهتره. خوب باشه امید رفت داخل که برسه به مصاحبه ولی من اینجا موندم که برای شما یه ویدیو خفن بگیرم و اینم از ماشین بعدی ما شماره 165 یه پورشه 911 جی تی تری آر اس که قیمتش بین 180 تا 220 هزار یورو تخمین زده میشه و تارگت امید روی 130 هزار تاست. 130 هزار تا فکر نکنم امید بتونه این ماشین رو بخره. ولی از اونجایی که منم امیدو میشناسم فکر کنم تا 150 تا هم بیاد بالا. بعضی وقتا امید یه ذره شیطونه یه ذره طمع میکنه. ماشین خیلی خفنیه ولی متاسفانه مثل ماشین قبلی لیمیت نیست و واسه همین قیمتش هم یه ذره ارزون تره ولی از لحاظ ظاهری اگه نظر منو بخواید ظاهرش خیلی خفن تره ولی خب قیمت اون یکی یه ذره بیشتر بود. بریم ببینیم که امید چیکار میکنه با این. لیتس گو. باشه الان نوبت ماشین بعدی ماست شماره 165 پورشه 911 جی تی تری آر اس. بچه‌ها من قیمتش رو تو اینترنت هم در آوردم با امید تقریبا قیمت فروشش 199 ایناست. بریم ببینیم که امید چیکار میکنه. Thank you sir. 130. 130. 130. I'll keep it in tens. Would you want 140? مستقیم رفت رو 130. Yes, 140. 140,000. At 140,000. Your car. 140. ماشین رو به نظر من مفت خرید ولی به عنوان یه کسی که مالیات نده مثلا خود پاریس باشه مالیاتش کم باشه و اینکه استفاده شخصی کنه واسه استفاده شخصی خیلی خوب خریده ولی اگه ماشین رو برای فروش خریده و از کشوری مثل آلمان اومده به نظر من خیلی گرون خریده. امید جان باحال بود نگاه. تارگتت رو 130 بود. من مثلا خودم این استراتژی رو داشتم. گفتم اینا رو 80 90 شروع کردم. من گفتم یه کاری میکنم همه آروم شن. آره. یکی گفت 80 بعد یکی گفت 100 من در جا گفتم 130 بعد همه آروم شدن. همه نشستن تمام تلفن ایجنت ها همه نشستن تموم شده بود. یهو طرف یکی خرید 130 من میشناسم مشتری پرایوت یعنی از آلمانه. آره یعنی همون یه ذره که من می‌خواستم رو ماشین مثلا 10 15 تا استفاده ببرم خب اون خریدش. ولی چیزام بهت بگم استراتژی باحال بود چون که تمام کسایی که دارن بیت میکنن میدونن ماکسیممشون چقدره دیگه رفت سر اصل مطلب. اون جان دوباره به تبریک میگم که پورشه ولی تونستی بخری. اولا یه ماشین که دستگاه نریم خونه. ما بریم یه لباس عوض کنیم 24 ساعت دیگه همینجا میبینیم. روز دوم هم فرا رسید ما دوباره اینجاییم که ببینیم که دیگه چه ماشینایی میتونیم بخریم. فقط یه ریشمون رو زدیم دوش گرفتیم لباس عوض کردیم دوباره هم اومدیم. لباسات فکر کنم همونه. من لباس عوض کردم. من دیروز آبی تنم. امروز تارگت ما رو 5 تا ماشینه. اوی جان چه ماشینایی؟ لافراری، بوگاتی، کوینیکسگ، پاگانی و فورد جی تی. 5 تا ماشین ببین سرجم قیمت اینا شاید بهتون بگم 13 14 میلیون میشه. بیشتر. فقط بوگاتی امروز میره رو 7 8 9 نمیدونیم.
شاید هم برسه به 12 13. ببینیم ببین گرون ترین بوگاتی که تو مزایده فروخته شده تا الان چقدر بوده؟ گرون ترین بوگاتی 2 سال پیش فروخته شده، همون مزایده پاریس، اتفاقا همینجا تو پاریس بود که با تمام کمیشن و اینا رفت رو 12 میلیون. و این بوگاتی امروز که معلوم نیست ولی تا همین مایه‌است. ولی امکانش هست که رکورد هم بزنه. گرون ترین بوگاتی خدا نکنه، چون که من میخوام بخرم. مزایده شروع شد اینجا. تو رکورد برس، ما اینجا هواتو داریم. آقا مزایده همین الان شروع شد. امروز روز دومه. امروز ماشینای خیلی گرون به فروش میرن و تمام کله گندا امروز میان. دیروز چند تا ماشین جزئی بود، 1 میلیون 1 میلیون یورو، ولی امروز ماشین 10 میلیونی، ماشین 20 میلیونی داریم. یه فراری 20 میلیونی. Look at this. همین الان دارن یک کلاه ایمنی میفروشن، کلاه موتور دارن میفروشن. قیمتو ببین 28000 تا. ببینم میخره یا نه. 28,000, 30. 30,000. 30,000 تا. یکی داره به من اشاره میکنه، فکر کنم Up on my left, up on the balcony at 30,000. We are selling. Make no mistake at 30,000. 30,000. Your number, please. یکی از بالا خرید. به خدا همش داشت رو من اشاره میکرد. فکر کردم منو میگه، من دستمو قایم کردم این پشت. خیلی مسخره است. یه کلاه ایمنی 30,000 یورو. هولی شت. کلاه ایمنی بعدی. شیشه هم نداره. 2,000 یورو. بچه‌ها جان من اینجا رو ببین، اینجا رو ببین. بیا. ابزار، کیف ابزار. بهترینشو می‌خری 40 یورو، 50 یورو. 2,000 یورو بابت یه امورداست. 11,000 online. بیا. 11,000 یورو. ابزار خونه رو بریم اینجا بفروشیم. به خدا به سر بیا 13,000 تا فروش رفت. من چند دست دارم ثروت میارم بفروشم. بچه‌ها این لیست ماشینایی که همین الان امید برای من فرستاد و قراره که امروز به این ماشینا بیت بدیم و امیدم الان اینجا نشسته داره حساب کتاب میکنه. ما سرجم 8 تا ماشین امروز در نظر گرفتیم. یه دونه فورد جی تی، یه دونه آلفا 8 سی، یه دونه سیرکا، یه دونه بوگاتی، یه دونه آگرا و 3 تا ماشین دیگه هستن که بعد روی 3 تا ماشین بیت بدیم. امروز خیلی روز شلوغی، یعنی از دیروز به نظر من هیجان تره و بریم چی میشه. فعلا که 120 داریم کیف و آچار اینا رو میفروشه، بعدش میرسیم سراغ ماشینا. همین الان هم نگاه کنید 12,000 تا باید یکی. الان جان می‌بینی امروز چقدر شلوغه اینجا؟ تمام کله گندا اینجا امروز خیلی شلوغ‌تره تا دیروز. من الان لیست ماشین رو واسط فرستادم. دیدم چک کردم. آره به بچه‌ها نشون بدم. اولین ماشین رو خودم مثل تو باید خوششانس باشیم. فورد جی تی تا 475 میلیون. موقعی که شروع شد یه برنامه پایین بشین، بعد کارت دیگه دست خودته. اولین ماشین ولی بلند داد دیگه. 400 420. بعد اشتباه نگی 500 600. نه اوکیش می‌کنم. لیتس گو. آقا دهنم سرویس الان اولین ماشین رو من باید بیت بدم. برام چی میشه فورد جی تی تا 475 میتونم برم. من واقعا نمیدونم امید پیش خودش چه فکری کرده که فرمون زندگیشو داده به من. من الان یه دیدی رفتم رو 1 میلیون. من جوگیرم. اگه یکی با هم رقیب باشه دیگه امید دهنی سرویسه. یه دیدی میرم رو 1 میلیون. میگم 1 میلیون و 200 میخوره 1,300. من که پولشو نمیدم. نهایتش زندانه. ولی زنداناشو خیلی خوبه. 60,000. Hey Oliver, you seem determined. 62. Thank you here on the front row at 62 online. بچه‌ها همین الان یه لباس دارن میفروشن، نگاه کنید 65,000 یورو. بعد بی‌شرفا یه سایز هم روش ننوشته. لباس می‌خری، خرید می‌کنی 70,000 تا، بعد فرض سایزت نباشه. بچه‌ها داریم نزدیک میشیم به شماره 226. یه دونه فورد جی تی کربن سریس تولید 2022. اونجا تا 475 ماکسیمم میتونیم خرید کنیم. هرچی بیشتر دادی خودت باید بخری. 20,000 anyway. من نمی‌کنم. 475 ماکسیمم برای بار اولم خیلی هیجانت خیلی بالاست. تازه 2024 هنوز 2 تا ماشین مونده. خیلی بچه‌ها من هیجان دارم. دوست دارم ببینم که چطوری وقتی قیمت میده. حالا فکر کنم میشینم 6 میلیون 7 میلیون 8 میلیون میگم. عادت کردی خودت. 475 ماکس. 570 درگیر نشید. 20 تا من میذارم 495. 20 تا من میذارم 100 تو زارم. ببین 476 هم بگی دیگه خودت باید پولش رو بدی. نه اون 1000 تا تمام پولش. تمام پولشو میخوای 470ش کنی من سیو باشم. ولی بچه‌ها خیلی استرس دارم. صدا تپش قلبت داره تا اینجا میاد. Isn't it magnificent? Take a good look at the screen here. And what should we say? 300,000 anywhere? 300,000. Thank you. 300,000 I've bid. 300,000. 320. Thank you. 320. 350 now. 350. 380. 400,000. Got you now, sir. 420. 420. 450. 450. 480.
480 now, just ahead of the online bid. That's 500 I have. ای بابا، دوست دارم ادامه بدم. یه 500 تا بیشتر نمیره. من اصلا میگم ادامه بده ولی این طمعه. اگه ادامه بدی خب ضرره. At 540, internet trying to get in. We're at 540 now. 560. Try another one, sir. He's on the ropes. I can feel it, Anders. We're at 560. 560, 500, 570, at 570,000. 570, selling all the way now, selling the car at 570 with Anders, his client, over on my right. At 570,000 euros, this car is selling. I'll take a small bit of a help, but with 570,000 euros, any further bids at 570, we are sold. 570 فروش 95,000 تا اختلاف داشته. اصلا این قیمت نمیارزه. من حسابش کردم با مالیاتشون در 70 تا 50 تا. من همین ماشین رو همین الان میتونم با 300 تا تو آلمان آماده شو بخرم. تمام شده. ولی بازم میگم واقعا سخت آدم که تمام نکنه. تمام نکنیم. سر بوگاتی هم تمام نکنم. بچه‌ها من برم یه چیز بخورم اصلا. خشک شدم، داغون شدم. اینجوری دارم ویبره میکنم. اوکی بچه‌ها ما رفتیم نوشیدنی خوردیم. من واقعا گلوم خوش شد و خیلی استرس داشتم. الان اومدیم رو ماشین 228. امید داره شرکت میکنه. With you, sir. I've got you. 130. 130? 180. New bidder. 180. Thank you. With you, gentlemen. What? 185. We're selling now to the phone at 185. Make sure no mistakes at 185. 185. اوکی بچه‌ها رو آلفا رومئو متاسفانه 175,000 تا فروش رفت و آوید نتونست بگیرتش چون که بازم با اون قیمتی که داره اصلا توی آلمان نمیارزه. ماشین بعدی شماره 238 یه دونه مرسدس بنز CLK مدل 2006 اون ماشین تا 350,000 تا میتونیم بریم ببینیم که چی میشه و 240 هم بوگاتیه. باشه وارد ماشین بعدی شدیم. بریم که اون چیکار کنه. حدس من اینه که این ماشین روی حداقل 420 میره. به نظر من امید با 350 نمیتونه اینو بگیره. Thank you very much. Well, do we have 220? Yes, Andrew Olsen, 220,000. 220,000. Thank you, Andrew. 220. 240. 240, 260. I've got you here. 260, 280 online. 300. 300 now at 300,000. At 300,000. 320 online. 350. 350 now. 380. New bidder 400 now. 400. Thank you. New bidder 400,000. Any more bids at 400,000 now? بیشتر از این نمیارزه. واقعا نمیارزه. 420,000 with Stefan's bidder. 420,000 تا یه نفر از تلفن خرید. I'm selling the car at 420. Try 425. Trying to help you. I'm selling the car. Mark, I'm at 420. Car's selling. You sure you don't want to miss it for 5? Holy shit. دارید شونه میزنید که یکی رو پیدا کنه. 420. Well, the online bidder will take it at 425. Stefan, you're absolutely sure. At 425, the car is بچه‌ها من الان حساب کتاب کردم اگه این ماشین رو امید 420,000 تا می‌خرید باهاش 564,000 یورو در میومد و اصلا از قیمتی که می‌خواست بخره 350 بود یعنی روی این قیمت 100% ضرره. الان شروع میشه. بوگاتی چند میلیون یورو. یعنی من ضربان قلبم همینطوری بالاست الان. منم همینطوری. هیجانم داره میره بالا. ببین چی میشه. چقدر بریم؟ 7.5 بیشتر نمیارزه. من دیگه قیمتا دست بزنم. بچه‌ها دیدین مهران دیگه 7.5 بیشتر نمیارزه. 6 ماه با هم ویدیو کال بکنیم فکر کنم خودت نمایشگاه هم بزنید. خب بچه‌ها بوگاتی نزدیکه. دوست دارم پاشم داد بزنم ولی متأسفانه اینجا خیلی شلوغه. چی یک از 10 تو کل دنیا. این ماشین به هیچ عنوان افت قیمت نخواهد. من حساب کتاب کردم امید حتی اگه تا 7.5 میلیون هم بیت بده باهاش این ماشین 10 میلیون یورو 80,000 یورو در میاره. Isn't it magnificent? Who wants to get me going? Where should we start? 5 million? 5 million. Thank you, Gord, our president, Gord Duff. 5 million. 5.5 million. 5.5 million. Over here. 7 million. That's more like it, sir. Thank you. You've been helping us a lot the last 2 days. At 7 million. Any more? Try another one. At 7 I have. 7.5.
8 million with Gord on the phone at 8 million euros. رفتیم رو 8 ماکسیمومه. خودم هم می‌خواستم 8 بدم. 8 خیلیه. 7.5 اگه می‌خریدی باید 1,080,000 در بیاری. ولی ببین الان رو 8 ایست کردم. الان 100 تا دارم میرم بالا. بوگاتی 40 تا دیگه 8,500,000 گرونترین بوگاتی که تا الان فروخته شده توی مزایده. 8,900,000 رفتیم رو 8,900 ولی می‌بینی دیگه کند شده. من ماکسیمومم 8 بود ولی الان رو 8,900 دیگه کنده. می‌بینی؟ یعنی آدم رو 8 می‌خرید میتونست 1 میلیون در بیاره ولی الان دیگه داره خیلی کامیشنش هم بذار. At 9 million euros now. At 9 million euros, Gord. Try one more. هنوز رو 9 میلیونه. مجری هم هیجانی شده. 9 million now. He's saying no at 9 million. We're done at 9 million. Thank you. واقعا دسته. بچه یه عده سالن رو ترک کردم نمیدونم کی بودن یا مدیر عاملای بوگاتی بودن یا چه میدونم فروشنده ماشین بود. الان که امید تا 7 میلیون بیتات ببین چند اومدن تحویلش گرفتن واقعا پول براتون اعتبار می‌خره. همیشه همینه. ماشین بعدی بچه‌ها سونیکسی آگرا مدل 2011 و روی این ماشین ما باید بیت بدیم ببینیم که چی میشه. به نظر من حداکثر بیتی که باید بدیم 1,5 میلیون. Well, the Koenigsegg, what should we say? A million anywhere? Million euros anywhere? Thank you, million. Thank you very much again, sir. You've been supporting all the way. 1.5 1.5. You do have a wonderful way of bidding, sir. 1.5 میلیون. 6 at the back with Tony van der Velden at 1.6. 1.6 ماشین داره 1.800 با 2,300 تخمین زده میشه. 1.7 ما الان رو 1,700 دیگه دارن وای میسن. من تا 1,550 داشتم میرفتم ولی خب میبینی این همیشه اون یه ذره است که آدم میخواد خودش استفاده ببره. برای استفاده شخصی میارزه ولی مالیات و همه چیز بعد بیت رو بوگاتی دیدی طرف اومد از من دوباره تشکر کردن. دیدم کارمنداش اومد پیشم نشست گفت خیلی ممنون کارتش هم بهم داد گفت هر کاری داری با من تماس بگیر. Okay, we're at 1.7. The car is selling here at RM Sotheby's. The car is sold 1.7 million. بچه کونکسی آگرا بود 1,700 مونده و 1,700 فروخته شد. در پوست خودم نمیگفتم. Thank you, Oliver. Connected. Thank you. And what should we say? LaFerrari time. 2.5 million as my opener. 2.5 million. 2.8. Thank you. 2.8 شروع شد. 2.8 وقت نکرد تو دست بره بالا. دیدی؟ ولی خب نمیارزه. من همین ماشینا 0 کیلومترش قرمزش تو شوروم دارم 4 میلیون. با ثبت کاربن. میگم این نمیسازه. Oliver, I'm going to give you one last chance, but we're at 3.1 million, 3.15. Try 3.2. He's on the ropes, Sanders. He's on the ropes. At 3.15. The car is selling, make no mistake. 3,150,000 نگاه کنید هنوز نفروخته استراتژیکشونه. At 3.15. Going for the second time. فرصت دوم. Going for the third and final time at 3.15. The car is sold. 3.15 million. 3,150,000 فروخته. من نمیدونم کی اینو خریده ولی اصلا نمیارزه. خب بچا رسیدیم به پاگانی هوای راه مدل 2022 که قیمتش بین 2,800,000 تا 3,200,000 تخمین زده میشه. امیدوارم قصد بیت دادن رو داره ولی ببینیم که چی میشه. Thank you, and well, lots of interest as you can imagine. Telephones connected, and we have 1.6 million. I'm bid. 2 million. 1.6. 2 million. Thank you, Mr. Olsen. مستقیم رفت 2 میلیون. ایوه. 2.1. 2.1 now. مثلا 200 که اومد رو دست امید. 2.2 million now. نه بیشتر نمیارزه. همین الان 2.5 یا چون میگم رو 250 میخوایم بریم یه 13% یه 19% میاد روش که قیمت کلش بازم نمیشه. امید خارجی نمیارزه. نه بدون اصلا فکرش نمی‌کنم رو 2.6 ماشین بره. خیلی ریسکیه. اوکی بچه‌ها پاگانی برای فروش ماشین واقعا چرت یعنی همون 2.6 میلیون چه میگم 2 میلیون هم که بلاک می‌کنی برای فروش خیلی طول می‌کشه تا فروش بره. اینجا بوگاتی دقیقاً پشت سر ماست ولی تا 7 میلیون نزدیکه ولی بهش نرسید. آره اونجا خیلی شروع بود نتونستم ازت بپرسم ولی پشیمونی که نتونستی بخری. نه ببین من حدسم درست بود. من حاضر بودم تا 8 میلیونم برم ولی ما دیدیم که این ماشین رو 9 میلیون رفتیم. یعنی همون درست اون 1 میلیونی بود که باید در بیاری اگه 8 میلیون می‌خوای اینوست بکنی. ساده‌بیس گفته بود این ماشین 9 تا 12 میلیون و 100% 10 میلیون به بالا میره. ولی دیدیم که مارکت حاضر نبود این پولو پرداخت بکنه امروز. 7 میلیون 8 میلیون پولای الکی نیستش. خب حساب کن اگه من حالا مثلا با 7 میلیون یا 8 میلیون اول میشدم ولی این پولو بیای بذاری زمین 13%
درصد کمیشن ساده‌ویس هم در نظر بگیر که اونم بدنت اضافه بدی 19% مالیات، یعنی 10 میلیون به بالا پیاده می‌شدی. 10 میلیون و 82,000 تا بود. ببین ما میایم اینجا که دیل ببندیم. دیل چیه؟ دیل چیزیه معامله‌ای که روش بتونی استفاده ببری. و ما نیومدیم اینجا که فقط حالا هرجا شده ماشین رو بخریم. خب اینجا تفاوت تو که مثلا یه فروشنده هستی با یه آدمی که شخصی است کاملا مشخص میشه. من دیدم خیلی شخصی بودن یه کلکسیون دار. بعد برای اون اصلا مهم نیست. میاد ماشین 9 میلیون میخره، نگه می‌داره، منتظر میمونه که مثلا 2 سالگی قیمتش میشه. یه دیدی همین شد 20 میلیون. از کجا معلوم؟ ببین چی جالب بود دیگه، ما امروز انقدر بیت دادیم. خب دیروز هم یه ماشین خب خدا رو شکر تونستیم بخریم. خب مجریه که اون جلو بی داره اکسپت میکنه دیگه با اسم من حرف میزنه. یه ماشین من نمیدونم فکر کنم لافراری بود یا کدوم ماشین بود بیت که دادم. نه لافراری نبود، کونیکس اک بود فکر کنم. گفت خیلی ممنون آقای موظن. همین خیلی باحاله. تا حالا اسم کسی دیگه رو نگفته بود در اینجا. فکر کن یه ایرانی تو لوور باشه و اون جلو بگن خیلی ممنون آقای موظن. یعنی اون ثانیه خودم یکم ذوق کردم حتی. البته هم اوکی بود. ببین ما الان اومدیم هم تونستیم برای بچه‌ها ویدیو بگیریم اینجا. فکر کنم اولین ویدیویی هست که به زبان فارسی توی کامنتی فارسی داره پخش میشه. آره نه ببین خیلی باحاله. من خیلی دوست داشتم. یعنی الان چندمین بار خب من دارم میام و الان خیلی دوست داشتم، خیلی ذوقشو داشتم کامیونیتی فارسی زبانم ببریم با خودمون اینجا و یه ویدیو واسهشون بگیریم. و همچنین خب دیروز هم یه ماشین خریدیم، بالاخره همون ماشینم 30 تا 40 تا استفاده بهم میده. خرج این سفرم درآمد خرج این 2-3 روز تو پاریس. گرونترین بوگاتی که تا الان مزایده شده به نظرتون این ماشینه که پشت سر ماست 9 میلیون یورو مزایده. آره بچه‌ها یعنی شما شاهد یه مزایده‌ای بودید که توش گرونترین بوگاتی تاریخ مزایده شده، فروخته نه مزایده شده. 2 سال پیش بوگاتی شیرون پروفیله 8 میلیون و 600 8 میلیون 700 یادم نیست که ویدیوشو داره تا 7 میلیون رفتن. ولی فکر می‌کنم گرونترین بوگاتی تو بازار بوگاتی لابواتو نواره که میگن دست کریستیانو رونالدو ماشین. باز هرچی باشه واسه تاریخ این دنیا دو تا ایرانی بالاخره دست داشتن تو قیمت این ماشین. بچه‌ها هنوز یه ماشین هست که کنجکاویم که اون ماشین چقدر به فروش میره. همینطوری میگیم یه ماشین هست اما مثلا یه ماشین خیلی عادیه، گرونترین ماشین این آکشنه، همون فراری قدیمیه دقیقاً. که میگن 25 میلیون یورو به بالا قراره فروش. یه لامبورگینی بهم بگو که 250,000 یورو پولش باشه. لامبورگینی هوراکان، یعنی قیمت 100 تا لامبورگینی هوراکان. هولی شت. آقا بریم که اون مزایده چی میشه که آخرین و حساس‌ترین مزایدهش هم هست. ببینیم که این ماشین چقدر به فروش میره. من خیلی کنجکاوم. ماشینی که تاریخ داره، ماشینی که تخمین زده میشه که 25 میلیون یورو قیمتشه. و ببینیم که چقدر فروخته میشه. این ماشین حتی برنده لمو هم بوده. یکی از خفن‌ترین مسابقات ماشینی که توی ایتالیا برگزار میشه. تمام این جمعیت هم که می‌بینید امروز به خاطر این ماشین و به خاطر اون بوگاتی اومدن. And well, where shall we start? How do you start a lot like this? Do we start with 14 million euros? Does that get people going at 14 million euros anywhere? 14 million I'm bid. Thank you, sir. 16 I've taken from our friend James. So 18 million. 18 million. Where's the 20 million? Thank you, sir. 20 میلیون. از 18 میلیون رفت به 20 میلیون. یعنی یه نفر 2 میلیون دید داد. الان رفتیم رو 22 میلیون. 22 million. کلاً سکوت شده. هیچ حرف نمیزنه. بچه‌ها همه گوشی تو دستشون، همه استرس دارن، همه نشستن که فقط ببینن کی اینو می‌خره. 24 million. 24 میلیون. یارو گذاشت دقیقه 90 بره رو 24. 25 میلیون. که برنده لیمون شده. 26 این واقعا دست دادن داره. 26 27 million. 27 28 million. 28 30 million. 30 میلیون. 30 میلیون یورو. ماشینی که 25 میلیون تخمین زده میشه. 30 میلیون یورو یه نفر میخواد بخره. I will take 500,000. 30 میلیون 500 یه نفر داد. هولی شیت. 31 million. واو. 31 میلیون. Going for the third and final time and sold by RM Sotheby's for the wonderful Indianapolis Motor Museum at 31 million euros. The car is sold. 31 میلیون. بچه‌ها اصلا چی بود من نمی‌فهمم. 31 میلیون یک ماشین. چقدر ماشین خفن، چه مزایده باحالی. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه بودید. همه تلاشمون کردیم که شما رو تو این مزایده همراه خودمون ببرید. تا مزایده‌های دیگه، تا ویدیوهای دیگه. خداحافظ.